آیا عاشق شدن گناه دارد؟ ببینید، عاشق شدن نه، گناه ندارد، بلکه برعکسش ثواب هم دارد. عشق در واقع یک موهبت و نعمت و رزقی الهی و آسمانی است. بنابر روایتی در صحیح مسلم آمده که رسول الله صلی الله علیه و سلم در مورد خدیجه رضی الله تعالی عنها فرمودند که اینی رزقت حبها، عشق و مهر و محبت خدیجه به من رزق داده شده. یعنی این که عشقی که در میان زن و شوهر وجود داره، این یک رزق و یک نعمت از الله متعال هست. نه، عاشق شدن گناه نیست، بلکه ثواب هم دارد. من در یک جای خواندم که یکی از علما بهش گفتند که خبر داری بچه‌ت عاشق شده، پسرت عاشق شده؟ گفت الحمدلله، تازه امروز متوجه شدم و مطمئن شدم که این هم انسان آدم هست. این آدمیزاد طبیعی هست که عاشق می شود و زن و شوهری که عاشق هم دیگر هستند، همون گونه که عرض کردم، این یک نعمت و موهبت الهی هست، باید قدر آن را بدانند. اما اگر عاشق شدی، مرد مردانه باید با مراعات عرف و قانون و شریعت الهی رسما برو خواستگاری این دختر. این از نظر شرعی نه اشکالی دارد و نه گناهی دارد، بلکه نشانه جوانمردی و نشانه بزرگواری شما هم هست. اما اگر به بهانه عشق رابطه پنهانی داشته باشی و آبروی اون دختر را یا خانوادهش را ببری به بهانه عشق، این واقعا گناه دارد، قابل قبول نیست. گناه اینه که به بهانه عشق یک نامزدی دو نفر را به هم بزنی، به بهانه عشق یک زندگی را به هم بزنی، به بهانه عشق یک زن شوهرداری را فریب بدهی. اینها از نظر شرعی گناه هست و این گناه هست که به بهانه عشق یک دختری رو فریب بدهی، او رو مثلا وابسته خودت بکنی و در نهایت رهایش بکنی و بگذاری بروی. اینا گناه هست. اما این که عاشق بشوی و مرد مردانه بروی از اون دختر یا از خانوادهش در ملأ عام بروی به خانهش بدون این که مثلا رابطه پنهانی برقرار بکنین و خواستگاری بکنی، این از نظر شرعی هیچ گونه اشکالی ندارد و بلکه جای تحسین هم دارد.